بسیار به شکل خوب ساخته شده. ظرافت بسیار زیاد در این به کار گرفته شده. سلام و خوش آمدین به ولاگ دیگر از چینل اور ولاگ. اگرچه گفته بودم که ترافیک کابل سخت است، اما پغمان زیبایی داره که دوباره من مجبور کرده که به پغمان بیایم. و حالا آمدیم به قصر زیبای پغمان. ابی دروازه انتریش هست که کسی میخواید داخل شد. سلام علیکم. اینجا دوستایی هست که میتونید تیکت بگیرین اینجا. خبی تازه از اینجا پغمان شروع شده. میتونید که زیبایی های مکمل پغمان اینجا ببینید و یکی از زیباترین مناطق هست که واقعا ایران دوست دارم. پغمان تمامش سراسر زیبایی است و هر کدام از او صفات و خاصیت های خود داره. یک از همون خاطر ما تاله در پغمان هستیم و مطمئن هستم که اگر بخوایم فقط از کابل ولاگ های جای زیبایش بگیرم شاید سالها طول بکشته و خلاص کنیم. پس من کم حرفی میکنم و زیبایی های شما خودتان با چشمای خود ببینید. وی است قصر پغمان، زیبای خالص، شکوه بی‌نظیر و تنها این نیست. قصر پغمان فعلا توسط درخت‌های بزرگ و زیبای شیعه مکمل منظرش گرفته شده و متاسفانه ما زیادتر پیش اجازه نداریم که بریم. محدودیت هست و تمام ویزیترها یا کسایی که میاین اینجا را میبینن، اما بازم از دور شکوهش معلوم است. یک صحنه بسیار بزرگ و بسیار زیبا داره، اما تمامش این نیست. ما آیسته آیسته پایین رفته میریم که پایین که ما آیسته آیسته بریم میتونیم ببینیم. این میکس از طبیعت و دست ساخت انسان ها که به خود یک رنگ گرفته که هر کس مجذوب خود میکنه. شما میتونید دیده بسیار زیبا ساخته شده، بسیار زحمت کشیده
اینجا ما اینجا کوشش میکنیم یک دوست را پیدا کنیم که درباره قصر یک کمک ازش معلومات بگیریم. اگه بتونیم پیدا کرده بسیار خوب میشه. و اینجا مثل تمام جایی که حالا داشتیم یا دیدیم حتما ویزیت را داره که به خاطر از اینکه پرایوسیشون زیبایی نشه من نمیتونم از شما ویدیو کنم، اما بازم شما میتونید که از جایی که ویدیو میکنم دیدن کنید. گلای بسیار زیبا و قشنگ. و بخش سرپرایزش ویوی ابدی از دره زیبای پغمان. یک کمک پایین تر بریم میتونیم ویوی بسیار زیبایی از اینجا ببینین. آمازم شما شاید زیباترین مکان بابا دستیم. اینجا بعضی دوستای ما هستن که در مقابل پول اندک عکاسی میکنن و عکسای بسیار زیبایی رو میگن توسط کامرای لباسشان. و یک چیز خوب به اینجا ما متوجه شدیم که بعضی مکاتب با اینجا قرارداد داره که میتونن بیای شاگردای خود به چکر بیارن و یک سیر علمی زیبا از یک مکان زیبا برشان ایجاد کنن. و واقعا یک قدم خوب است و تمام مکاتب اگه در نظر گیرن. اما زیبایی رو ببینیم. زیباست واقعا. ما اون طرف هم میریم میبینیم بخاطر که اون طرف هم یک ویوی ابدی داره و حالا گرچه ضرورت نیست ما این طرف اون طرف ببینیم. خدا قصر پغمان زیبا است. بسیار زحمت کشیدم. من چندین بار تکرار میکنم بخاطر که زحمات هر کسی که در اینجا زحمت کشیده واقعا قابل قدر است تا تانستن با ما یکی از جایی را بسازن که جذبه توریستی داشته باشه. اگه آمدن خسته شدین اینجا چای، نوشابه، جوس، چپس خود که چیزا میتونین استفاده کنین. چای با آب پغمان لذت دیگه داره. من حتما براتون توصیه میکنم که از بیگم چام کنید. ما یک قسمت آمدیم که سایه است و یک هوای بسیار دلنشین داره. در این فصل سال عموما در طرف‌های مرکزی شهر کابل گرمی است و اذیت کننده میباشه، اما اینجا بسیار یک فضای زیبا، هوای زیبا و واقعا لذت بخش است. که حالا میخواییم اون طرف بریم ببینیم درباره اون طرف منظرهشان ببینیم که براتون معرفی کردم. من نمیفهم ما دفعه پیش آمده بودیم اینجا آب بوده و آب به زیبایی از او افزوده و بسیار زیبا آب می آمده و سیستم آب را جور کرده بودن از طریق جویها از اون جویها می رفته و زیبایی دیگه هم داشته که اون گرچه نمیفهم چی مشکل پیش آمده که آب نیست گرچه پغمان پر از آب است.
ما از اون طرف تا به این طرف آمدیم. بسیار کلان است تا که از اون طرف این طرف میایین بالا پایین میرین بسیار خسته میشه، اما همونطور که بیشتر گفتم میارزه، به این منظره میارزه. من نمیفهم نام از این درخت ها چی هست، اما بسیار خوش میاد. او که دور معلوم میشه او پغمان است، قصر پغمان است. که زوم نتونستم کنم براتون متاسفانه. ما از او بالا تا به یاپور آمدیم، یک سفر دور و دراز داشتیم. میبینین چقدر رفته میری منظره ها زیباتر و زیباتر شده میره. و اونجا بسیار یک نمای بسیار زیبا ساختن از مرمر. من متاسفانه زوم کردن نمیتونم به ایالت، اما میرم نزدیکش براتون. یک صحنه که مثلا اگه بخواین شما یک عکس زیبا بگیرین میتونین بسیار به خوبی از اینجا یک عکس بگیرین. براتون شما تو اینا سنگ مرمر ساخته شده. من به این بسیار تعجب میکنم، خاطر که خودتان میفهمین هزینه سنگ مرمر بسیار بالا است، تمام به خاطر سازه‌های بزرگ. شما میبینید تمام از سنگ مرمر است و بسیار به شکل خوب ساخته شده. ظرافت بسیار زیاد لئی به کار گرفته شده. میبینید بازم منظری زیبا ابدی. دوباره پس اون طرف بریم. من است ما یک کدام روز دلتان تنگ شد و بخواین یک جای برین که از هیاهوی شهر دور باشین، پغمان، قصر پغمان خصوصا خوبترین جای است. به خاطر که اگه در روزهای رسمی بیاین یک سکوت خاص داره، سکوت آرام بخش، سکوت لذت بخش و گرچه در روزهایی که مردم هم باشه زنده تر نشان میده طبیعت. به خاطر که هر جای به نظر من با بیروبار انسان‌های خوب زیباتر می شود. و اینجا که میبینی که ما از بالا تا به اینجا آمدیم بسیار تشنه شدیم. از دوست ما یک بگیریم. سلام علیکم، خوب هستین؟ دیگر بخیر. اجازه دارم ریکاردتون کنم؟ یک بوتل هوا اگه زحمت نمیشه براتون بزرگوارا. این به این سبک مردم اینجا دکان دارن و به زایرین میتونه هر چیز که بخواین بفروشن. بسیار تشکر، ببخشین اگر مشکل نیست. بسیار تشکر برادر، وقت خوش. بسیار خیر مشکل نیست. فرمایید. ما تا که از بالا آمدیم تا به اینجا واقعا رای دراز است که از خاطر خسته شدیم و این آب نوشک، فکر کنم نوشک است، گرفتیم تا تنها سازه مرمری که ما اونجا نشان دادم تنها اون نیست. من اینجا یک چیز دیگر متوجه شدم که یک سازه دارن یا هم خوب جای به خاطر ریکارد ویدیو سیاست و با کمال تعجب این مکملا از مرمر ساخته شده. واقعا کنجکاو هستم چقدر این سازه مکمل عصر پغمان مصرف شده. ببینید مثل جایی که گلادیاتورها می جنگ میکردن مثل از اونجا ساخته شده. اینجا بسیار یک خوب جایی مثلا در بین فکر کنم اینجا جای آب است، سپنان ما نمیشه اما بازم زیباست. و اون پغمان جان زیبای ما. و او پنجره را که شما میبینید او دیگه انتهای قصر پغمان است، اما باور کنین بسیار دراز است، بسیار دراز، بسیار زیاد دراز. خسته میشه اگر کسی بخواد از بالا تا پایین یا از پایین تا بالا بره، واقعا خسته میشه. و من امروز تنها هستم و سخت است که زیاد چکر بزنم. من بازم این منظره های زیبا را تنها نمیبینیم و با هم یک جای ببینیم. و
جایی را که من بسیار دوست دارم در اینجا یعنی منظرش هست. بیشتر نشان دادم ولی لطفا براتون نشان میدم. این منظره بسیار زیبا از پغمان زیبا. تا پایین نرفتیم، پایین هم میریم خلاص میکنیم، باید دیره مکمل ما ببینیم. باید تا انتهای بریم که ببینیم چی هم باسته. اونجا دفعه قبل که ما آمده بودم یک جای بسیار خوبش به خاطر ویدیو بوده. اگر درست یادم باشه حالا میریم میبینیمش. اگر یادم باشه البته یک جای بود که بسیار خوب به خاطر ویدیو ساخته شده. و استانکاریا خودشون نشان دهنده تاریخ هستند و ممکن از ساخته هایی که از سنگ شده ساخته بسیار خوش میآید و یک زیبایی طبیعی دارن. جلوه طبیعت نشان هم خوب است. و دوباره یک سازه از مرمر، یک مثل آبشار ساختن. من دفعه گفتم دفعه پیش که آمده اینجا آب می آمده، اما متاسفانه این دفعه که آمدیم آب نیست. و انشالله بار دیگه که آمدیم حتما اگه آب باشه براتون ویدیو رو جور میکنم و در صفحه اور ولاگ نشر میکنم. و شما فراموش نکنین که سابسکرایب کنین تا تمام ویدیوها رو با هم دیگه و ببینیم، از افغانستان لذت ببریم. کدام قسمت بود؟ اوکی فکر کنم همینجا بود. بله این همینجا بود. شما مثلا اگه از اون طرف یکی بخواه ریکارد کنه یا یه نفر بسیار یک صحنه زیبا ببینیم سبز از طرف کس ریکارد کنه، شما هم آهسته آهسته بیاین. البته کسایی که خوش داره میتونه بسیار یک ویدیو خوب تیکتاک یا اینستاگرام جور کنه. و در نتیجه ختم پغمان عصر پغمان. این تمامش طبیعت زیبا. خب تشکر دوستا که تا حال با ما بودین. قسمت سوم از چینل اور ولاگ در پغمان است و همونطور گفته بودم طرف به خاطر زیاد هستم ما امروز باید یک جای دیگر رو در پغمان دیدن کنیم. منتظر پارت بعدی باشین و امیدوار هستم که از ویدیوهای ما خوشتون بیاد.